نویمن بعد از 3 دهه غیبت مجدد شروع کرد به تولید پریامپ با یک شعار جدید: صدای میکروفون شما باید بدون هیچ رنگی شنیده شود. آقای جورج نویمن افسانه‌های بسیاری از خودش به جا گذاشته. در همه تیکه‌های صدا یک اثری داره، از دیسک کاتینگ، از باتری، از پری امپ، از میز، از میکروفون. خلاصه بی پایانه توی ویدیو در مورد صحبت کردیم. در دهه 1980 نویمن یک پری امپ به اسم V476B تولید کرد. پریامپی بر اساس طراحی دیسکریت ترانزیستور ولی در خروجیش ترانسفورمر داشت. نسبت به تمام پریامپ‌های زمان خودش صدای بسیار بسیار کلینی میداد. همون چیزی که مهندسین صدای اون زمان می‌خواستن. مهندسینی که گوششون پر از رنگامیزی تیوب و ترانسفورمر بود، دلشون صدای تمیز میخواست. همینطور در میکروفون‌های بدون ترانسفورمر میخواستن، بدون تیوب میخواستن. در پریامپ هم نویمن با اون مدل جوابشون رو داد و برای اون زمان یکی از کلین ترین پریامپ ها رو تولید کرد. ولی در سال 1990 دیگه متوقف کرد تولید پریامپ تا سال 2020 که V402 معرفی شد. یک پریامپ با قیمت $3000 حتی یک دونه تیوب و ترانسفورمر داخلش به کار نرفته. خب چرا همچین قیمتی داره؟ بازار شوک شد. مگه میشه پریامپ بر اساس آیسی و اپ امپ ساخته باشه همچین قیمتی داشته باشه؟ یک جمله‌ای هم در کنار این V402 هست، یک سیمی که گین میده، wire with gain. یه جوری حساب کنید به میکروفونتون یه سیم وصل کردین، داخل همین سیم داره تقویت سیگنال انجام میشه بدون هیچ رنگامیزی. این شاید کوتاه‌ترین جمله باشه برای مسئولیتی که V402 بر عهده گرفته. ما یه ویدیو ساختیم برای میکروفون‌های کاندنسر، کل مسیر آقای نویمن رو توضیح دادیم توش. تو اونجا اشاره کردم در کمپانی نویمن همین الان برای تست همه میکروفون‌هایی که ساخته میشه از یک پریامپ استفاده میشه و اون پریامپ مدل V402. از طراحی شروع کنیم. یک پریامپ 2 لاین در 2 یونیت ساخته شده. این فیس جلوش یک تیکه فریم 4 میلیمتری آلومینیومه. جدا از زیبایی که داده به کار، مسئولیتش حذف نویزهای فرکانس RF هست. رنگشو میتونید ببینید، رنگش بسیار نزدیک به رنگ U87 هستش. خط قرمزش طبق همون سنت نویمن نشون دهنده ترانسفورمر لس بودن این دستگاه هست و بج نویمن که اینجا مثل بجایی که روی میکروفونش چسبیده شده خیلی برجسته با رنگ قرمز رنگ، باز شخصیت دستگاه رو داره معرفی میکنه. پیچ گینش یه حس عجیب غریبی داره. جدا از کیفیت ساختی که با دست زدن بهش متوجه میشیم، یک تمایزی داره. در این پیچ گین از پتانسیومتر پلکانی کمپانی ژاپنی آلپس استفاده شده، مدل RK27. دابل لول پریسیژن هست. دقت بسیار بالایی داره. هر کدوم از این پله هایی که حرکت میکنه 0.1 dB گین رو افزایش میده و باعث شده 241 مرحله داشته باشه برای گین دادن. بسیار لذت بخش وقتی که میخواین 2 میکروفون رو با همدیگه هم لول بکنید، هم گین بکنید. این میترهای بسیار دقیقش هم توی این نکته کمکمون میکنن. نوار LED میترش از -24 تا +24 dBu رو نشون میده. با دقتی حدود 6 dB این LED هاش روشن و خاموش میشن. LED ها خیلی سریع حرکت میکنن. همون نکته که توی ویدیوی رکوردینگ، همون ویدیو اولی که چنل رو هم چیده بودم روی اون گفتم، حرکت سریع میتر در دنیای آنالوگ خیلی کمک میکنه به کار صدا بردار. اینجا هم با اینکه LED هست ولی حرکتش خیلی سریعه. فقط در زمانی که پیک میخوره سیگنال و قرمز رنگ میشه، حدود 3 ثانیه پیکو برای شما نگه میداره که 100% توجه کنه که یه جای کار سیگنال کلیپ شد و دیستورشن گرفت. خب دکمه رو میایم با هم جلو. اولی که سلکت کننده میکروفون یا ورودی هایزی جلوی دستگاه هستش. بعدش فانتوم پاور هست. از
خازن‌های الکترولیتی داخلش استفاده نشده. از خازن‌های فیلمی MKT استفاده شده داخل مدار فانتوم پاورش که هم بسیار بسیار زیاد دوام دارن، یعنی چند برابر خازن الکترولیتی اینا دوام دارن و در طول زمان کیفیتشون هم افت نمی‌کنه. کمترین نویز هم دارن. همه جا کمک کرده که سیگنال شما کلین باشه و آزمایشگاهی باشه، حتی در مدار فانتوم پاورش. حد منفی 20 دی بی هست دکمه بعدی. بعد دکمه فیز هست. فیز رو 180 درجه عوض میکنه که برای یک چنل استریپ 2 کانال حتما لازمه که این باشه. گزینه آخر های پس فیلتر. های پس فیلتر 60 هرتز داریم اینجا با اسلوپ بسیار نرم 12 دی بی بر اکتاب. این بخش آخر رو روی کمتر دستگاه و کمتر پریامپ دیدین تا الان. یک خروجی هدفون برای هدفون مانیتورینگ. 2 تا ناب داره که میتونید مجزا از هم گین چپ و راست رو کنترل کنید و یک مستر آوت، یعنی میتونید یک میکسی بین 1 و 2 داشته باشین. چپ و راست گفتم، یک چپ 2 راسته اگر 2 تا میکروفون در حالت استریو داره صدا برداری میشه. و یک مستر آوت داریم برای اینکه لول قدرت گین خروجی هدفون امپ رو تعیین کنید و یک دکمه استریو. خب وقتی شما میکروفون به یک لاین وصل کرده باشین این فقط از گوش چپ مثلا میاد دیگه. وقتی روی بیرون باشه یعنی مونو هست و سنتر براتون پخش میکنه. یعنی فکر همه چی رو کردن، جدا از اینکه کیفیت بسیار بالایی هم داره. تقریبا یه جوری با NDH 20 که هدفون رکورد کمپانی نویمن هست، این امپ هدفون کالیبره شده، بهترین جواب میده با این هدفون. اگر داخل ویدیو رکورد گیتار هم توجه کرده باشین، ما مستقیم هدفون فرشاد رو وصل کرده بودیم به خروجی امپ هدفون برای اینکه نوازنده کمترین دیلی رو داره، افکتی هم نمیخواد و فقط میخواد صدای کلین میکروفون رو بشنوه. ولی ای کاش یک ورودی کیو هم داشت که ما ورودی در واقع خروجی نرم افزار هم بهش وصل می‌کردیم و خودش داخلش نرم افزار رو بغل اینپوت میکس میکرد و دیگه کلا دایرکت مانیتورینگ کامل داشتیم دیگه. ما همیشه در ویدیوها تکرار کردیم تمیزترین صداها تو پریامپ ها از پریامپ های آیسی و ترانزیستوری شنیده میشه. معمولا هم اپ امپ ها در جایی استفاده میشه یا ترانزیستورها که هدفشون کامپکت کردن، کوچیکتر کردن و مخصوصا آوردن هزینه پایین هستش. ولی تو این ساخت دستگاه خیلی گرون تموم شده، حتی خیلی گرونتر از پریامپ های تیوب و ترانسفورمری هستش که مثل خود این، یعنی کامپرسور اکولایزر ندارن، فقط پریامپن. قیمت اون دستگاه از این ارزونتره. این چی شده چند تا اپ امپ بغل هم گذاشته همچین قیمتی؟ این برمیگرده به انتخاب اپ امپ. اپ امپ میتونه چند سنت باشه، میتونه چندین دلار باشه که تو این دستگاه از اپ امپ TI بیر براون استفاده شده. دو تا کمپانی با هم دیگه ساختن این اپ امپو. مدل OPA 1611 نویز بسیار بسیار پایینی داره. عددش خیلی عجیب غریبه، مساوی منفی 136 دی بی هست. من این عدد رو ندیده بودم تا الان، یعنی تا منفی 120 128 دی بی دیده بودم تو دستگاه ها، ولی منفی 136 دی بی ندیده بودم داخل یک اپ امپ. فوق العاده است برای رکورد میکروفون هایی که هات نیستن، مثل ریبون ها، مثل داینامیک. کمترین نویز داره این دستگاه. قیمتش حدوداً $10 هر یک دونش، در مقابل ترانزیستوری که حدود 10 سنت هست، یعنی 100 برابر گرونتره. یک اپ امپی که داخل این دستگاه استفاده شده، جدا از بقیه مسائل، نشون میده که این دلایلی بوده که این دستگاه با اینکه اپ امپه ولی خیلی گرون قیمته و اصلاً نویمن استفاده از اپ امپو به دلیل کم کردن هزینه انتخاب نکرده. فقط میخواسته یک دستگاه، یک پریامپ لابراتواری آزمایشگاهی براتون بسازه. خب میرسیم به قسمت ورودی هایزی. در مورد ایمپدنس مچینگ من چند دفعه صحبت کردم. همیشه ایمپدنس دیستینیشن باید خیلی بیشتر از سورس باشه. ما در گیتار ایمپدنس بالاتری نسبت به میکروفون داریم، به همون نسبت باید ورودی هایزیمون هم مقاومت بالاتری داشته باشه، ایمپدنس بالاتری باید داشته باشه. معمولا توی کارصداها و پریامپ‌های دیگه این مقدار به 1 مگا اوم میرسه. در چند ویدیو تکرار کردم این جمله، فکر کنم خاطرتون باشه. اینجا به 3.3 مگا اوم میرسیم. یعنی اومده پریامپ هایزی بسیار دقیق طراحی کرده برای اینکه حتی هارمونی های بسیار ضعیفی که از فرکانس های بالا در پیکاپ
های پسیو گیتار تولید میشه رو بتونه راحت دریافت کنه و تقویت کنه. یعنی همه جا سعی کرده هیچ ضرری به اون جریان ورودی نزنه و هیچ دستی هم بهش نزنه، رنگی هم بهش نده. خیلی خوبه برای رکورد گیتار بیس، رکورد گیتار الکتریک و پیکاپ های پسیو و حتی سینتیسایزر هایی که خروجی آنبالانس دارن. خب میرسیم به منبع تغذیه. در منبع تغذیه هم باید دستگاهایی که انقدر ادعای تمیز بودن و بیرنگ بودن میکنه منبع تغذیه بی نویزی داشته باشه. معمولا در دستگاه‌های مدرن منبع تغذیه ها از مدل سویچینگ استفاده میشن، ولی توی این دستگاه از همون پاورهای خطی قدیمی استفاده کرده ولی با کیفیت بسیار بالا. از یک ترانسفورمر تریودی استفاده کرده داخل این دستگاه، ولی ترانسفورمر تریودی هستش که میتونه مدل‌های مختلف ولتاژ رو متوجه بشه و دیتکت بکنه. معمولاً در دستگاه‌هایی که پاورهای سویچینگ ندارن پشتش دکمه سلکتور هست که 110 220 و اینو تغییر میده. حتی 50 و 60 هرتز هم باید براش تعریف بکنید بعضی مواقع. بعضی از پاور سویچینگ ها ممکنه در فرایند تبدیل ولتاژ یه سری نویزهای بسیار ظریف و ضعیفی تولید کنن که در رنج پالس های RF باشه و در جریان تقویت سیگنال این نویزهای نشت کنه به مدار پری امپ و تقویت بشن. ممکنه تا 60 دسیبل هم این نویزها تقویت بشن. یکی از دلایلی که انتخاب کرده از مدار ترانسفورمری استفاده کنه نویمن، حذف کردن تمام این نویز هاست و در کنارش اومده یک کار ابتکاری هم کرده، گفته پاور ترانسفورمری استفاده میکنم ولی ولتاژ داخل سویچ میشه قبل از اینکه به ترانسفورمر برسه. خب عزیزان، V402 تموم شد. توضیحاتش میریم صداشو بشنویم. برای اینکه بخوایم تست صدا بکنیم باید یک میکروفون هم بهش وصل بکنیم. پس ما با میکروفون 102 شروع میکنیم. یعنی اولین تست از تست های میکروفون و پری امپمون میشه TLM 102 و V402. در ویدیوی میکروفون های کاندنسر کمپانی نویمن توضیح دادیم شعار این میکروفون اینه: صدای بسیار بزرگ در جثه‌ای بسیار کوچیک. این میکروفون حدود $750 قیمت داره، حدود 11 تا 12 سانتی متر طول داره، 260 گرم هم وزن داره. بسیار چیز کوچیک و نقلی هستش ولی صدای عجیب غریبی داره. یک طراحی جدید برای دیافراگمش استفاده کردن. از کپسول جدید K102 داخلش استفاده شده. این کپسول تکنولوژی جدید داره. معمولا توی کپسول هایی که روی ویدیوهای میکروفون کاندنسر هم گذاشتم، معمولا از دور پیچ میشن به اون حلقه نگهدارنده، یا مثلا در مدل TLM 107 هم یه اشاره کردم تو اون ویدیو، دیافراگم چسبیده شده، با چسب های جدید استفاده شده برای نگهداری دیافراگم. روی مدل 102 از پیچ های کناری استفاده شده. یک اصطلاحی داره، اصطلاحش edge terminated، یعنی از دور نگه داشتن دیافراگمو. این طراحی باعث شده که به شدت دیستورشن این دیافراگم توی این جثه کوچیک کم بشه، چون معمولا تو میکروفون های حالا کمپانی‌های دیگه دیدین که اون میکروفون های ارزونشون که دیافراگم کوچیک دارن دیستورشن ها زیاد میشه، ولی با تغییر ساخت دیافراگم این موضوع رو حل کردن. جدا از این کمترین حساسیت رو به گرد و غبار و رطوبت داره. خب بجش قرمز رنگ و TLM هست، ترانسفورمرلس هست این میکروفون. به همین دلیل مدار پری امپ داخلش بسیار کوچیک شده، بسیار، حالا تو عکس میذارم، یک برد بسیار کوچیکی داره که بدون ترانسفورمر تقویت اولیه رو و تغییر فاز رو داخل خود بدنه انجام میده. تغییر فاز به دلیل ساختن جریان بالانس از خروجی کپسول هستش. رنگامیزی خیلی کمی داره، حتی خیلی شفافتر نسبت به مدل بزرگترش یعنی TLM 103. مشخصات فنیشو با هم دیگه تست بریم جلو. خب همشون فرکانس ریسپانس 20 تا 20 رو دارن. حساسیتش 11 میلی ولت در پاسکال هست، جزو حساس ترین میکروفون های کاندنسر هست و صرف نویز 12 dBA. توی ویدیو مشخصات میکروفون های کاندنسر همه اینا رو جزء به جزء توضیح دادیم. اگر گزینه‌ای رو می‌خواید بدونید واقعا چی هست و نویز یعنی چی، صرف نویز یعنی چی، به اون ویدیو رجوع کنید. 12 dBA فوق‌العاده است. توی 103 که به قول خود نویمن ساکت ترین میکروفونی هست که تا حالا ساخته شده، این عدد هول و هوش 10. سیگنال به نویزش 82 dB هستش و تا 144 dB
SPL میتونه شدت جریان تحمل کنه و دیستورت نشه. معمولا تو میکروفون‌های ریبون که دیافراگم آلومینیومی بزرگی دارن این مقدار شدت جریان تحمل میشه. تو کاندنسرها خیلی کم هستش. دوستان از میکروفون‌های کمپانی نویمن دیدین که یه سریاشون با شاک مونت عرضه میشه، یه سریاشون رو میتونین بدون شاک مونت هم بخرین. این جزء میکروفون‌هایی هستش که پک گلویش هم هست ولی با شاک مونت هم فروش میره. شاک مونت سنهایزر EA4 به این میکروفون میخوره. یک مزیتی که اون شاک مونت داره، اگه تو عکس میذارم میبینید، قسمت جلوش باز هستش و این باعث میشه نزدیکترین حالت رو به ساز بتونه بگیره و شاک مونت مزاحمتی ایجاد نکنه برای نزدیک شدن به ساز. همه چی رو گفتیم، یادمون رفت بگیم این میکروفون کاردیوئید هست و مولتی پترن نیست. از سمتی هم که لوگوی میکروفون هست حتما استفاده کنید. ببخشید دارم این موضوع رو تذکر میدم برای اینکه چند دفعه اتفاق افتاده. 103 یا 102 ما ارسال کردیم برای دوستان، بعد میگن آقا صداش خیلی کمه. بعد که عکس رو فرستادم متوجه شدیم که اینو برعکس گذاشتن، یعنی به پشت دیافراگم دارن میخونن. میریم تست صدای V402 و مدل TLM 102 ها با هم میشنویم. وقت بخیر. کی جز من حرفاتو باور کرد، کی جز من واسطمون تا ابد. میگی چیزی تو دلم نی، اصلا تو نداری تقصیر. من حالم خوب نیست. میگی چیزی تو دلم نی، اصلا تو نداری تقصیر. من حالم خوب نیست. جز من حرفاتو باور کرد، کی جز من واسطمون